شخصی بود در اصفهان، اوضاع مالی داغون، یه خونه کوچیکی داشت، 2 تا اتاق داشت. به خانومش گفت خانم یکی از این اتاقا رو خالی کنیم، تو همین یه اتاق زندگی کنیم، اتاق دوم بکنیم محل پرورش مرغی، خروسی، جوجه‌ای. گفتن خب اتاق قدیم کوچیک بود دیگه، کفو بکنیم یکم فضا بیشتر بشه، قفسه بندی بکنیم، تعداد مرغ و خروس و اینا بیشتر بتونه جا بگیره. آقا بیل و کلنگ و دست گرفت، شروع کرد به کندن. یه مقداری که کند چیزی برق زد، یه الماسی از دل خاک اومد بالا. سری رفت بازار زرگرهای اصفهان که آقا اینو کسی هست بخره؟ گفتن این الماس خیلی عجیب غریبه، این خیلی گرونه، اینو ببر. فقط اون موقع بازرگان‌های تنگ‌های قیمتی در بغداد بازارش خیلی معروف بود، اینو ببر عراق، ببر بغداد، ازت میخرن، کلی هم پولشه. اومد خونه خوشحال به خانومش گفت ما دنبال مرغ پروری بودیم، خدا چی نصیبمون کرد. آقا اومد وارد عراق شد، چون محب امیرالمومنین بود گفت اول برم نجف عرض ادب کنم، بعد برم بغداد دنبال دنیا. حالا دیگه سرمایه رو که گرفتم دیگه خیالم تخته. روز آخر میخواست خداحافظی کنه بره سمت بغداد بفروشه این الماس رو. وقتی خادم حرم داره صدا میزنه